صبح بود و از خونه زدم بیرون و اسنپ گرفتم. مسیر رو شروع کردیم به سمت اونجایی که میخواستم برم. مثل همیشه خیابون‌ها کم کم داشتن شلوغ‌تر میشدن. از کنار پارک لاله رد شدیم، همون منظره آشنایی که هر بار یه حس جدید میده. همینطوری تو مسیر جلو میرفتیم و من فقط به جایی که میخواستم برسم فکر میکردم. نزدیکای مقصدم به اثر کره زمین هنرمند ایتالیایی پومودورو رسیدیم که یادآور پیوند تاریخی ایران و ایتالیاست. چند ثانیه بعدم سردر موزه هنرهای معاصر نمایان شد، همون ورودی شاخصی که حضورش آغاز یک تجربه تازه رو به ما نوید میده. از پشت نرده‌های اطراف محوطه چمن موزه خودش رو مثل صحنه آروم و دست نخورده نشون میداد. آثار هنری بزرگی که در فضای باز چیده شده بودن، حتی از این فاصله هم حضورشون رو تحمیل میکردن. حجم‌هایی که میان سبزی چمن‌ها ایستاده بودند و در سکوت داستان خودشون رو تعریف میکردن. هر چقدر دوربین رو نزدیک‌تر می‌بردم جزئیات بیشتری دیده میشد. انگار همین فاصله میان ما و محوطه بخشی از تجربه بود. از پشت همین فنس‌ها هم میشد فهمید که هنر قبل از ورود به موزه در بیرونش شروع شده. کنار موزه چند تا گربه همیشگی جمع شده بودن، چند نفر براشون غذا گذاشته بودن و اونا با خیال راحت مشغول خوردن بودن. دوباره و در ادامه سردر موزه پیش چشام ظاهر شد و وارد شدیم. از همون لحظه ورود فضای داخلی حس متفاوتی داشت. سکوت، نور و معماری همگی آماده بودن تا تجربه‌ای تازه برای من از هنر رو شروع کنن. وارد موزه هنرهای معاصر که شدیم، معماری و فضای داخلی که خودش نوع اثر هنری بود واقعا ما رو تحت تاثیر قرار داد. هر گوشه و دیواری با دقت طراحی شده بود تا توجه بازدیدکننده ها رو به جزئیات جذب کنه. آثار هنری مختلف از مجسمه های بزرگ تا نقاشی ها و آثار مدرن، هر کدوم زبانی متفاوت برای بیان احساس و تفکر دارن. قدم زنان بین اونها میتونی رابطه تازه‌ای با هنر برقرار کنی. خب گالری 3 موزه هنر معاصر هستیم و این قوس‌هایی که می‌بینید همون قوس‌هاییه که بیرون توی موزه هنرهای معاصر اکسترنال فاکاد معلومه. بعضی از آثار واقعا آرومت میکنن، بعضی دیگه کنجکاوی رو تحریک میکنن و بعضی هاشون هم تو رو به فکر فرو میبرن. نور و سایه و فضای موزه همگی دست به دست هم میدن تا تجربه دیدن هنر چیزی فراتر از نگاه کردن ساده باشه و حس لذت و شگفتی در هر قدم همراهیت کنه. چه سرعتی داری؟ اونجا به شما یاد میدن که چجوری از همون اثرات هنری که سابقا کشیدیم رو بکشیم. سوژه، مردم مشتاق هنر و هنرمند. الان کشیدین؟ همینه اینه هاش نگاه کن. میشه آقا نظام منم شما رو بکشم؟ موزه هنرهای معاصر تهران تو دهه 1350 افتتاح شده. یکی از مهمترین مراکز نمایش هنر مدرن و معاصر ایران و جهانه. این موزه با معماری خاص و فضاهای گسترده‌اش نه تنها آثار هنری رو جای میده بلکه تجربه دیدن اونها رو هم منحصر به فرد میکنه. مجموعه موزه شامل نقاشی‌ها، مجسمه‌ها، عکس‌ها، چاپ‌های دستی و هنرهای مفهومی از هنرمندان ایرانی و بین المللیه و هر اثر داستانی از فرهنگ، تاریخ و خلاقیت رو بازگو میکنه. قدم زدن میون این آثار حس گشت و گذار در زمان و مکان رو منتقل میکنه، از آثار کلاسیک ایرانی تا تجربه های مدرن و تجربه های جهانی. هر تابلو و هر حجم بازدید کننده رو دعوت میکنه که نگاهش رو دقیق تر کنه، سوال بپرسه و حتی گاهی با خودش هم خلوت کنه. موزه نه فقط مکانی برای تماشای هنر بلکه محلیه برای فکر کردن، احساس کردن و لذت بردن از تنوع و عمق هنر معاصر. یکی از آثار برجسته‌ای که توی موزه جلب توجه میکنه اثر ماده و فکر ساخته نوریوکی هاواگوچیه. این اثر نمونه کامل از ترکیب خلاقیت، مهارت فنی و ایده پردازی مفهومیه. تو نگاه اول شاید فقط فرم‌ها و مواد به کار رفته توی اثر رو ببینی، اما وقتی دقیق تر نگاه میکنی متوجه میشی که هر عنصر با دقت و فکر انتخاب شده تا
پیامی عمیق منتقل کنه. هاواگوچی با این اثر تلاش کرده تا رابطه بین ماده و اندیشه رو به تصویر بکشه. اینکه هر شیء یا حجم نه فقط یک فرم فیزیکی بلکه حامل ایده و احساس است. ترکیب خطوط، حجم‌ها و فضا حس حرکت و زندگی درون ماده رو به بیننده منتقل میکنه. وقتی روبروی این اثر ایستادی انگار میتونی مسیر فکر هنرمند رو دنبال بکنی و همین امر باعث میشه که تجربه تماشای اثر هم بصری باشه و هم ذهنی. ماده و فکر نه فقط یه نمایشگاه از مهارت‌های ساختاریه بلکه دعوتیه برای تأمل درباره رابطه ما با اشیا، با تفکر و با جهان اطرافمان. نگاه کردن به این اثر فرصت میده که هر بیننده با ذهن خودش با اون ارتباط برقرار کنه و هر بار تجربه تازه‌ای از هنر و اندیشه رو داشته باشه. بعد از دیدن اثر ماده و فکر و آثار دیگه به طبقه همکف رسیدم، جایی که آخرین بخش موزه قرار داشت. این تجربه گشتن میان آثار هم آرامش داشت و هم کنجکاوی رو برمیانگیخت. هر اثر، هر فضا و هر لحظه بخش کوچکی از دنیای گسترده هنر معاصر رو به من نشون داد. از معماری موزه تا جزئیات آثار، همه چیز با هم دست به دست هم داد تا سفری کوتاه اما پر از لذت و تأمل در هنر داشته باشم. دیدن این خانوم که احتمالاً مادر پیرش رو وارد موزه میکنه برای من خالی از لطف نبود. نشون میده که هنر هیچ محدودیت سنی نداره و همیشه فرصتیه برای لذت بردن و تجربه کردن. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید و امیدوارم که همیشه موفق باشید. خدا نگهدار.